حال که سخن به اینجا رسید، خوب است ببینیم علت واقعی ترور شریف واقفی چه بود. در آن موقع این مسئله به عنوان اعدام یک فرد خائن به گروه مطرح شد، در حالی که واقعیت جز این بود، زیرا اختلاف شریف واقفی با رهبری گروه در مورد قبول نداشتن عقاید مارکسیستی بود و الا از نظر خط مش اختلاف عقیدهی در میان نبود. شریف واقفی حتی حاضر بود به همکاری خود با ما ادامه دهد. او به همین دلیل و در حالی که فکر نمی کرد در محل ملاقات با ما ترور شود، سر قرار ملاقات حاضر شد. اما این ماهیت ضد مذهبی عقاید مارکسیستی و رهبری طلبی عناصر تصمیم گیرنده و طراح این عمل بود که ما را وادار به چنین کاری کرد. آنها در حالی که این عمل را با توجیهات فریبنده قابل قبول می ساختند، اما در واقع نگران بودند شریف واقفی به رقابت با آنها برخواسته افراد مذهبی و سمپاتها را جذب خود سازد. تبعیت نکردن شریف واقفی از آنها با خودخواهی و غرور و رهبری طلبیشان مغایرت داشت. بنابراین حکم ترور او صادر شد و دیگران را نیز به این مسئله قانع ساختند. این عمل جنایتکارانه نمونه خوبی است از تضاد عمیق بین شعارهای گروه و ماهیت رهبران آنها در همان حال که دم از آزادی عقیده می‌زنند. خود به وحشیانه ترین اقدامات علیه آزادی عقیده متوسل می شوند. روشن از توجیهاتی از این قبیل که او مقداری از وسایل گروه را از انبار خارج کرده بود قابل قبول نیست، زیرا برفرض هم که گروه چنین عملی را اشتباه می دانست، دلیلی نداشت به خاطر این اشتباه فردی را که خود از افراد مؤثر و در پیشبرد کارهای گروه بود و در واقع خودش را در وسائل متعلق به گروه سهیم می دانست ترور کنند.